خود کنترل زد نم تا امو پیشتر که یک متن بنام کامپیوتر داشتیم نه امو بیای شما سعی کنید تا متن بنام کامپیوتر شما اینجا مثل فرمت داشتین اینی گزینه ها هم از چنج پیکچر بگین تصویرش چنج میکردین اگر ریسیت پیکچر بگین هر استایلی که از اینجا انتخاب کردین این یک استایل است نه و این استایل اگر ریسیت شوه یک استایل دیگه میگیریم که معلوم شوه اگر ریسیت بگویید اونمو در حالت چی میه قبلی حالت اول اگر میخواستین این می شیپ شما باردار یا رنگ بیرونی داشته باشه شما از اینجا انتخاب نین اور به نام باردار میگه در باردار که آمدین باردار را میتونی یا خود تصویر را میتونی باردار را میتونی سایزش هم زیاد کنی سایز کمتر بیشتر اگر مور لاینز بگی باز اونجا استایل خط هم میه در لاین می استایل خط اینجاست دو خطه ای رقم نه و کدام رنگ داشته باشه رنگش هم تا از اینجا چنج میشه این گزینه را بعدا میگویم خب این سیتینگ است خیلی بیشتر پیشرفته اور کار میکنم فقط اینال ما افکت میرم روی شیپ افکت فهمیده شد نه اول یک چنج میرم امیره انتخاب میکنم میرم در روی باردار یک باردار رنگ آبی برش انتخاب نم بعد از اون میایم در پیکچر افکت میایم پریسیت اضافه نی دیدین اینوی استایل یا کنترل زد نمیگیم نیمو پیشتر خوب است معلوم میشد امی متن اگر توسط نوشته شما کنترل چی میکنم خود از این میشه چون خود از این به شکل چی آمده مکمل مثل یک تصویر آمده با اون لحاظ کار نمیکنه این موقعیت بسته اینمی شکل را تغییر میتاسه اینجا باشه هر کجا که شما انتخاب کنید خب به هر صورت ما میایم در شیپ افکت شادو با معنای چی سایه اما متن چقدر شادو یا سایه داشته باشه شما سعی کن ما را کنترل زد نم بخی مرم یک تصویر میرم چی میرم تصویر امیر شیپ فیلم با چنج پیکچر میگویم ورک آفلاین یک دانه تصویر میگیرم یک تصویری که معلوم شوه فلانی تصویر است این تصویر را کنترل ای دوسط اینال سعی کنید شما در روی از این تصویر چه کار میکنید این تصویر کم کیفیت است دیگه نه شما میین در شیپ افکت شما سعی کنید در شادو اولین درسش بخش شادو است معلوم میشه دیگه نه اون یک مقدار شادو گرفت نه شادو اینی متن امو شیپ یک سایه میگیره با خود پس ما می غیر از اون میگیم یک افکت دیگه اضافه نم دیدین اینی یک افکت چون اینی به نام ریفلکشن هم میگنه انعکاس ریفلکشن هم انعکاس شیپ افکت ریفلکشن است خب انعکاس میگیم چقدر باشه اونو سایزش اندازش باز اون از کجا اضافه میشه بیشتر بیاد در ریفلکشن بیاد در ریفلکشن آپشن بیاد یعنی زمان که باز شد شما سعی کنید اما چی تصویر رو میتونین کم و زیاد کنید نه ما بیایم اینجا شما سعی کنید اما عکس چقدر دیده شوه نه دیدین خیره یک کم زیاد نه معلوم میشم متن دیدین اینمی منظور شما چی است ریفلکشن است ریفلکشن چقدر معلوم شوه شما اینال در کتاب خود سعی کنید اونو قدر عکس ریفلکشن داره انعکاس داره این اینمی دیزاین از کجاست از اول روی عکس کلیک در فرمت در افکت باز در ریفلکشن باز در ریفلکشن آپشن این بار گلو میگین گلو مو خطی چهار طرف گلو را اگر میخواستی رنگش تغییر بدی از کجا میاری اول روی عکس انتخابه می در منجا در گلو این خطی رنگ بیرونی سعی کنید اور اگر از اینج بین ایچ سیتینگ نتانستین نه در گلو میین اینج در آپشن میین در گلو آپشن اینی زمانی که باز شد شما رنگش چنج میتونید ما میگیم رنگ چی میسازم سرخ یا رنگ چی دیدین اگر سایزش را زیاد کنی سعی کنید دیدین اگر روی اونو گلو اضافه کنی بیشتر این می سیتینگ شنه خب بعد از او چیکار میکنیم در فرمت آمدین
این کلور که کم